صبح 6 جون سال 2014 کشتی نوروان به بندر الفسینای یونان رسید. کشتی که تا اون موقع بزرگترین محموله هروئین کل تاریخ اروپا رو با خودش داشت حمل می کرد، متعلق بود به تعدادی از سرمایه گذارانی که میخواستن از راه قاچاق این میزان هروئین که حدود 2 تن بود بار خودشون رو ببندن و افراد بسیار گوناگونی هم بودن، یعنی هم از مافیای ترکیه، از اون بخش ترک ترکیه، هم از بخش کرد ترکیه که از بین این کردها یه سریاشون ایرانی هایی بودن که یکیشون برای ما خیلی ناماشناست، زیندشتی، و البته حالا افراد دیگه ای که آشنا میشیم تو این ویدیو، و حتی خود یونانی ها که مثلا خود این کشتی نوروان هم متعلق به یکی از مهمترین سرمایه گذاران حوزه نفتی و حمل و نقل یونان بود. و نهایتا نوروان اون موقع رسید به بندر. همون روز که این اتفاق افتاد، یه مرسدس مشکی که 4 تا سرنشین کرد داشت و اتفاقا رانندش یکی از شخصیت‌های مهم این ویدیو بود و این داستان بود، به اسم محمد دیزل، نام مستعارش بود، اینها میان و اون حدوداً 2 تن هروئین رو که توی مخازن سوخت به صورت قاچاقی تو میانه راه توی کشتی جاگذاری شده بود رو میریزن توی ماشین و میبرن که تقسیم کنن بین اون جاهایی که از قبل در نظر گرفته بودن. حالا جالبه خود این کشتی هم که به عنوان یک تانکر نفت و با پرچم توگو کار میکرد، زمانی که از دبی راه افتاده بود که بیاد برسه به یونان، 1 روز بعد از اینکه راه افتاده بود تو میانه راه بود که 3 نفر از اعضای اون سازمان و اون مافیا اومده بودن با یه قایق ماهیگیری خودشون رو رسونده بودن به کشتی و اونجا بارگیری شده بود اون محموله 2 تنی. یعنی اینجوری نبود از ابتدا بار بزنن، خیلی همه چیز حرفه‌ای و دقیق. از مدت‌ها قبل اینها یک مرغداری حوالی آتن اجاره کرده بودن، یک انباری رو اجاره کرده بودن و قرار بود که این میزان هروئین 500 کیلو جاهای مختلف پخش بشه و 1 تن هم توی یک عمارتی بذارنش تا نهایتا یکی از دوستانشون با کامیون از بلژیک بیاد و اینها رو ببره توی جاهای مختلفی مثل ایتالیا و خود بلژیک و هلند و اینها، نهایتا اینها به فروش برسه. در مورد ارزش مادی این محموله همین بس که خودشون حدود 20 میلیون دلار خرج این قضیه کرده بودن، خرج این محموله کرده بودن، اما اون تخمینی که زده بودن حدوداً 500 میلیون دلار برای اینها پول میکرد و خب این خیلی رقم بزرگی بود. میگم دیگه بزرگترین محموله هروئین اروپا تا همین حالا به حساب میاد و حالا همه منتظرن، یه سریا تو یونان، یه سریا تو ترکیه، تو دبی، تو جاهای مختلف، تا این هروئین نهایتاً برسه به دست مشتری و برای اینها پول بکنه. اما تو همین وضعیت که ساعتی بیشتر نمیگذره از رسیدن کشتی، پلیس یونان، پلیس ساحلی یونان به همراه DEA، سازمان مبارزه با مواد مخدر امریکا، مطلع شدن از رسیدن این کشتی از طریق یک خبرچینی که فعلا هیچکی نمیدونه کی، اصلا هیچ کس نمیدونه که این خبرچین وجود داره. همه خوشحالن که بالاخره اون چیزی که براش برنامه ریزی کرده بودیم داره نتیجه میده. اینها اینقدر دقیق روش کار کرده بودن که رفته بودن اون هتل 5 ستاره مشهور پلازا ریزورت توی آتیک ریویرا جنوب شرقی آتن رو هم مذاکره کرده بودن با اون در واقع مالکینش که بتونن با یه پول هنگفتی اونجا رو بگیرن و برای پولشویی و شستن اون درآمد حاصل از این هروئین از اونجا استفاده بکنن. اینقدر همه چیز برنامه ریزی شده بود. ولی خب این اتفاق، این حضور این خبرچین و اطلاع دادن به پلیس ساحلی یونان و DEA داره همه چیز رو خراب میکنه. اما برای اینکه متوجه ماجرا بشیم دقیق تر و اصلا ببینیم چقدر اهمیت داره این ماجرا، باید برگردیم به گذشته و با شخصیت هایی آشنا بشیم که از قضا ایرانی هن، از قضا نقش مهمی توی این پروژه داشتن و در ادامه هم اتفاقات خیلی بدی میفته توی این ماجرا. بریم از ابتدا بررسیشون بکنیم. مهمترین چهره ایرانی این پرونده ناجی شریفی زیندشتیه، کسی که اوایل دهه 50 خورشیدی توی یکی از روستاهای ارومیه به دنیا میاد. از یک ایلی به اسم شکاک هست که اصلا پدر بزرگش توی اون جمهوری خودمختار مهاباد که قاضی محمد راه اندازی کرده بود هم حضور داشت و آدم مهمی بود یک دوره‌ای، و
پسر اون که در واقع پدر ناجی میشه هم به همراه برادر ناجی بعداً میرن توی تشکیلات حزب دموکرات کردستان ایران و عضو پیشمرگه‌ها میشن و سالهای بعد از انقلاب اصلا اینا تو درگیری‌ها کشته میشن. قبلا راجع به ماجرای ایل شکاک و جمهوری خودمختار کردستان توی کانال تاریخ دراما کامل بررسیشون کردیم، خود پیشمرگه‌ها رو هم بررسی کردیم، ویدیوهاش رو لینک میکنم ببینید اگر دوست داشتید با این قضایای تاریخی آشنا بشید. اما ناجی خب خیلی درس نمیخونه، خیلی زود هم ازدواج میکنه، یعنی زیر 20 سال داشت که ازدواج کرد و حدوداً 21 ساله بود، یعنی سال 74 بود که با یکی از دوستا و همبازی‌های قدیمی، یکی از آشناهاشون به اسم اسفندیار ریگی یا اسفندیار بلوچ، یک محموله بزرگ هروئین رو میخواستن اینها جابجا بکنن و به فروش برسونن، چون دیگه از همون سنین این وارد این کارها شده بود. این اسفندیار بلوچ که از همون ریگی های بلوچستان هست، اونم خیلی مدل ناجی بود، یعنی اینا از این به بعد حالا با هم خیلی کار دارن. ولی همون سال 74 که اینا مواد رو توی ارومیه نگه داشته بودن، لو میرن، مامورا میریزن، دستگیرشون میکنن و نهایتاً به اینها حکم اعدام میدن به هر دوتاشون. ولی 2 سال خب طول میکشه این ماجراها، دادگاهی شدن و کارهای مختلف. سال 76 قرار بود که این 2 نفر رو ببرن یک دادگاه دیگه‌ای که در مورد یک کس دیگه اینها شهادت بدن و توی اون مسیر موفق میشن با کشتن یکی از اون نگهبانایی که کنارشون بوده فرار بکنن. بلافاصله بعد این فرار، در حالی که مثلا ناجی 20 خورده سن داره، اسفندیار هم حدوداً همین حدود، اسفندیار خودش رو به پاکستان میرسونه و ناجی خودش رو میرسونه به ترکیه به خاطر حالا اون آشناهایی که توی ترکیه داشت و از اینجا به بعد برای مدت‌ها مسیر کاری اینها از همدیگه جدا میشه، ولی رشته کاریشون دقیقاً یکیه. یعنی اسفندیار میره توی یه مدت کویته پاکستان و نهایتاً اونجا با باندهای قاچاق مواد ارتباط میگیره، خودش رو میبره تو حوزه تولید و توزیع مواد، چون این مواد به هر حال از افغانستان و از پاکستان می اومد تو ایران، از ایران میرفت ترکیه، از ترکیه هم پخش میشد تو اروپا. همیشه همین بوده، الان هم همینه. اما ناجی میره جایی که تو اون بخش ترانزیتی قضیه است، یعنی همون موادی که از پاکستان و افغانستان می اومد حالا میرسه به دست امثال ناجی. و نکته جالب و یه خورده مبهمش اینه که تو همون دهه 70 خورشیدی این خیلی رشد میکنه، یعنی در حالی که یه سرمایه بزرگی رو از دست داده تو ایران، مامورا گرفتن، بعد فرار کرده، خودش رو رسونده به ترکیه، همسرش هم اومده، داره از صفر زندگی میکنه، خیلی زود بار و بندیل خودش رو میبنده و ثروتمند میشه. یکی از چیزهایی که گفته شده تو رسانه‌های ترکیه که چی شد که اینقدر زود رشد کرد، چون میگم مبهمه طبیعتا خیلی چیزاش مشخص نیست، ولی یکی از چیزایی که رسانه‌های نزدیک به جریان اردوغان میگن این که اون موقع با تشکیلات و با جنبش فتح‌الله گولن ارتباط میگیره، چون میگن خب گولن تا یه دوره‌ای با اردوغان خوب بود دیگه، اینا اصلا متحد بودن، بعدن به مشکل خوردن. اون رسانه‌های نزدیک اردوغان میگن که این با تشکیلات گولن ارتباط گرفته بود، به اونها پول کمک میکرد، اونها هم اجازه میدادن و کمکش میکردن که قاچاق مواد رو راحت‌تر و بهتر انجام بده، چون به هر حال اون تشکیلات گولن آدم داشتن توی پلیس، تو قوه قضاییه، جاهای مختلف. این اتحاده به وجود میاد تا میرسه به سال 1386 خورشیدی، یعنی این تو این سالها قشنگ ثروتمند شده و با اسم مستعار کمال هم داره کار میکنه، کمال شریفی. تو این موقع خب این رو با یه محموله 70 خورده کیلوگرمی هروئین دستگیر میکنه پلیس ترکیه. همزمان یه پرونده‌ای هم افشا شده مربوط به هسته ارگنکون. حالا راجع به این ارگنکون بعداً توضیح میدم ماجرا چی بوده. یه عده‌ای بودن متشکل از پلیس و نظامی‌های سابق و چه میدونم سیاسیون و اینها که می‌خواستن علیه اردوغان و دولت اردوغان یک کودتایی بکنن و یک دولت کاملا ملیگرا رو بیارن سر کار، برعکس اردوغان که دولتش اسلامی بوده همیشه. و این شکست خورد، همه لو رفتن و خب این ناجی شریفی زیندشتی هم گویا با اینها همکاری هایی داشته، حداقل تو اون پرونده اینجوری گفتن که این با اونها هم همکاری داشت و در نتیجه خیلی پرونده سنگین بود. میگن که تو این برهه شروع کرد به همکاری با پلیس و تک تک افرادی که میشناخت از اون قضیه ارگنکون رو لو داد. نتیجه چی شد؟ همکاری و لو رفتن بسیاری از اون روابط، شهادت دادن حتی گویا علیه یه سری از افراد اون هسته. این شد که اواخر دهه 80 تو همون دهه 2000
اواخر دهه 2000 میلادی آزاد میشه نهایتا از زندانی که میتونست خیلی براش طولانی باشه و به معنی تموم شدن زندگیشو، چه میدونم استردادش به ایران باشه، به نفعش تموم شد و اومد بیرون و دوباره به کارهاش با قدرت بیشتری ادامه داد. حالا دیگه کلی لینک داره، ارتباطات داره و بهتر میتونه فعالیت بکنه. حالا همزمان به این ماجراها بریم یونان و یک اولیگارش اونجا هست به اسم پانوساکیس. این پانوساکیس یکی از دلالان نفتی بود که خب از گذشته بهش خورده تعداد نایت کلاب ارث رسیده بود. بعدن یک ناوگانی از خودروهای کانورتیبل گرفته بود، اونها رو مثلا روش سرمایه گذاری کرده بود و نهایتا این کشتی نوروان رو گرفته بود و باهاش نفت جابجا می‌کرد، دیگه شده بود دلال نفتی. و چون بعدن حالا وارد سیاست میشه، خیلی کارهای مختلفی میکنه، این پانوساکیس آدم مهمی میشه خورد. ولی اون موقع، یعنی دقیق‌تر بگم سال 2012، این توی خلیج فارس هم رفت و آمد داشت، سرمایه گذاری میکرد. اون موقع با یه فردی ارتباط میگیره توی دبی به اسم محمد دیزل. حالا این محمد دیزل کیه؟ همون اسفندیار بلوچ یا اسفندیار ریگیه که یه مدت پاکستان بود، اونجا کاراشو کرد و نهایتا اومد توی دبی با اسم محمد دیزل، اسم مستعارش، شروع کرد به فعالیت کردن. با این ارتباط میگیره حالا از طریق سری افراد و بهش پیشنهاد میده، میگه آقا تو آدم داری، شبکه داری، لینک داری، منم که این ناوگان رو دارم و کارهایی میتونم بکنم، چی کار میتونیم بکنیم که مثلا سود بیشتری ببریم؟ این پیشنهاد میده که بیا سوخت قاچاق از ایران بیاریم و توی حاشیه خلیج فارس به این شیوخ بفروشیم، با قیمت خیلی بالاتر میتونیم بفروشیم. و این کار رو هم انجام میدن. اون قایقای ماهیگیری سوختهای قاچاق رو از ایران می آوردن، با این کشتی حالا با روش‌های مختلف این رو میرسوندن به همون دبی و جاهای مختلف و میفروختن. سود خیلی خوبی میکنن ظرف یک سال. 2013 که میرسه میگن خب دیگه حالا ما که تو این حوزه رشد کردیم، بریم تو کار مواد. چون فهمیده بود که این محمد دیزل یا اسفندیار زمانی که تو پاکستان بوده خیلی ارتباط گرفته با این شبکه‌های قاچاق مواد. میگه خب اینم یه راه فوق‌العاده است برای پولدارتر شدن، چرا نکنیم این کارو؟ شروع میکنن به برنامه ریزی و اینجاست که این محمد دیزل بهش میگه ببین، ما اگر قصد داریم مواد رو از پاکستان و افغانستان برسونیم به اروپا و اونجا خیلی بفروشیم و ثروتمندتر بشیم، باید خب تو ترکیه هم ارتباط داشته باشیم دیگه. کی بهتر از دوست قدیمی من، کسی که با هم دیگه از زندان اوین فرار کردیم، کاملا بهش اعتماد دارم، زیندشتی، اونم الان تو ترکیه است و بهتره که با اون ارتباط بگیریم. در نتیجه با زیندشتی همین رو در میون میگذارن و تا یه مدت، همون سال 2013، اینها شروع میکنن به جلسه گذاشتن تو دبی، تو ترکیه و کارهایی که باید رو اون زیرسازی ها رو انجام میدن. سرمایه زیادی لازم بود، حدوداً 20 میلیون دلار پول لازم داشتن که بتونن بیش از 2 تن هروئین رو بیارن. این دیزل مسئول این کار میشه، میره توی ترکیه با افراد دیگه ارتباط میگیره، یه تعداد از کردهای دیگر رو میاره، من جمله پرویز کشاورز. این پرویز کشاورز هم دقیقاً از همین قماش بود، یعنی حتی از یکی از طایفه های ایل شکاک بود، ولی خب سالها تو ترکیه زندگی کرده بود. حتی راجع به پرویز کشاورز هم میگن این هم سابقه فرار از زندان داشته، ولی خب تو هیچ منبعی نگفته که همزمان با اینها بوده. این دو نفر با هم فرار کرده بودن، احتمالاً پرویز کشاورز یه دوره دیگه‌ای فرار کرده بود و این تونسته بود اساساً توی ترکیه تابعیت بگیره و اسمش هم اونجا چتین گوچ بود. کسی با اسم مثلا پرویز کشاورز این رو نمیشناخت و پدرش هم در ایران به خاطر همین قاچاق مواد اعدام شده بود. پدرش اسمش جرجیس بود و قشنگ این کاره بود. اون هم این رو میارن، یه تعداد از خود ترک ها رو میارن، من جمله برادران اونقان که اونها از باندهای استانبولی بودن، همه جذب میشن. هر کی مثلا میگه آقا من 100 کیلو 200 کیلو، همینجوری تقسیم میکنن تا نهایتا 20 میلیون دلار برای خرید اون 2 تن آماده میشه. تو این جلسات اینها یه سری تصمیمات هم میگیرن، میگن آقا این فروش مواد درست که مثلا سودی نداره. پیشنهاد میدن که بریم از یکی از معادن داخل آتن یه حدوداً 5 تن پودر مرمر بیاریم و این 5 تن رو با اون 2 تن هروئین قاطی بکنیم، جمعاً بشه بالای 7 تن، چون بیشتر از 2 تن بود تقریباً اون هروئینه و این میتونه برای ما 500 میلیون دلار سود به وجود بیاره. از اون طرف این محمد دیزل که توی پاکستان با اسم احمد شهیدی شناخته میشد، میگه بهترین راه برای این که ما بتونیم وقتی اینها رو از کشتی پیاده میکنیم، این محموله رو میرسونیم به آتن، تو اون انباری و مرغداری و امارت و جاهای مختلف پخشش میکنیم،
اینه که من یه تعداد، یه مثلا مقدار خیلی زیادی از اون شکر سفید پاکستان که رو گونیش هم همین عنوان رو نوشته بیارم، برای ارتباطات دارم میتونم راحت این کارو بکنم و این هروئین رو توی اون گونی ها جاساز بکنیم. یه آشنایی هم داریم که تو بلژیک کارش همین قاچاق مواده، یه کامیونی داره که تو کامیونه یه سری محفظه های مخفی داره، این میتونه خیلی راحت ببره بیاره و نهایتاً برسونیم به کشورهای مختلف توی اروپا. نهایتا همین کارم انجام میدن، مواد رو میخرن میارن از دبی با این کشتی نوروان میرسونن، از کانال سوئز عبورش میدن به سختی چون اونجا هم یه سری چالش ها داشت، ولی به هر حال با ارتباطاتی که داشتن تونستن از اونجا هم عبورش بدن و برسونن به بندر الفسینای یونان. اما همزمان با این مسائل که DEA امریکا هم مستقر اونجا مثل خیلی از کشورهای دیگه و DEA امریکا، کلا امریکایی ها از سالها پیش، از دهها پیش یک عملیاتی رو آغاز کردن که حالا فارسیش میشه عملیات مهار، Containment Operation. کارش اینه اون هروئینی که و کلا اون مواد مخدری که از افغانستان تولید میشه رو اینا میخواستن مهارش کنن دیگه، نذارن برسه به کشورهای مختلف. ولی خب تا الان این عملیات ادامه داره و اون چیزی که اینا میخواستن هم نتونستن واقعا انجامش بدن، یعنی کمتر شد، یه مقدار کمتر شد صادرات هروئین، تونستن محموله های زیادی رو بگیرن ولی خب اینا میخواستن کامل مهار کنن، تا حالا هم نتونستن، خیلی هم بودجه صرفش کردن. به هر حال این حساسیت وجود داره، اونم خب کسانی که تو این محمولن، درسته یه تعداد حالا این افرادی که اسم بردن مهما اینان، ولی خیلی آدمای مختلفی بودن که اون رده‌های میانی بودن. حالا بماند که یه تعداد خدمه هندی داشت این کشتی و اونا شاید اصلا روحشون خبردار نبود یه تعدادیشون، و حالا کسان دیگه‌ای که کارای مثلا لوجستیک و اینها رو انجام میدادن. اون تعدادی که اطلاع نداشتن که هیچ، اونایی که اطلاع داشتن خب ترسیده بودن دیگه، میدونستن که گارد ساحلی یونان و DEA امریکا شوخی ندارن، اگر گیر بیفته این محموله خیلی میتونه عاقبت بدی براشون رقم بزنه. حساسیتی هم که سر این جور مسائل بود باعث شده بود که نهایتاً یک نفر از بین این گروه بزرگ، از بین این شبکه‌ای که شکل گرفته بود، تصمیم بگیره این قضیه رو لو بده. یعنی یک روزی بلافاصله بعد از اینکه کشتی رسید و اون مرسدس مشکی که رانندش محمد دیزل بود اومدن این 2 تن هروئین رو بردن 3-4 جا پخشش کردن، این یکی از افراد میره و با پلیس محلی یونان ارتباط میگیره، میگه که یه همچین محموله بزرگی آماده صادر شدنه. بعد دقیقاً زمانی هم هست که یونان به شدت اوضاع سیاسی خرابی داره، نیاز به حمایت‌های اتحادیه اروپا داره، خیلی میتونه بدنام بکنه یونان رو اگر بعداً مشخص بشه که کاری نکردن. پس اونا هم بلافاصله به گارد ساحلی و نهایتاً DEA اطلاع میدن. اینا هم که دیگه منتظر همچین قضیه‌ای ان، اونم محموله با این عظمت. در نتیجه قبل از هر اقدامی از طرف این کردها و ترک‌ها و یونانی‌ها و اینها، حدود 30 تا مأمور مسلح میریزن. اول اون مرغداری که 500 کیلو توش جاساز شده بود رو میگیرن، قبل اینه که اصلا رقیق بشه ها، فعلا خود هروئین کامله. بعد میرن تو اون یکی انبار و نهایتاً 1 کیلو رو هم تو اون عمارتی که گفتم جاساز شده بود اونجا گیر میارن. کلی هم آدم، یعنی ظرف چند روز آینده 33 نفر نهایتاً دستگیر میشن. و حتی محمد دیزل هم اون موقع توی یونان بوده ولی موفق میشه فرار بکنه، که جالب بعدن مشخص شد پلیس یونان کاری کرد که بتونه فرار بکنه، چون میخواستن ببینن اساسا این محموله مال کیه، یعنی اون آدم مهمه رو بذارن فرار بکنه که هم بتونن مثلا روش مانور بدن بعدن، حالا یا بدنامش بکنن یا هر چی، ولی مهمتر این که بتونن افراد دیگه رو پیدا بکنن، بفهمن مال کیه. ولی خیلی ها گفتم دستگیر شد، من جمله همون خبرچینه که تا همین حالا مشخص نشده اون خبرچین کیه. یعنی کلید اصلی این قضایایی که حالا در پیشه اینه که هیچ کس نمیدونه کیه. تمام رسانه‌های انگلیسی زبان، یونانی، ترک، تمام کلا رسانه‌هایی که این قضایا رو پوشش دادن، من جمله مقاله‌ای که الکساندر کلاب نوشت، مقاله‌ای به اسم کشتی خوناشام سال 2020 نوشت و اون اصلا منبع اصلی این ویدیوه، هیچ کدوم نگفتن، فقط گفتن یکی از افراد حاشیه‌ای این عملیات که ترسیده بود از اون میزان زیاد هروئین، اون تصمیم گرفت بیاد اینها رو بفروشه. و خب این یه زلزله ایجاد کرد دیگه. حالا بماند تو یونان چه اتفاقاتی افتاد، نخست وزیر وقت به نخست وزیر قبلی میگفت تو مثلا نقش داشتی، اون میگفت نه تو نقش داشتی. تو یونان خیلی همو زدن چون فساد
سیاسی شدیدی وجود داشت، فساد اقتصادی شدید، اون یه قضیه. بعد که حالا مشخص شد از ترکیه هم افرادی بودن، تو ترکیه هم یه ولوله به پا شد و تونستن از طریق همین لینک ها و افرادی که تونستن مثلا تعقیب کنن حتی به منشأش که دبی و کلا امارات بود هم پی بردن. چرا؟ چون محمد دیزل خودش رو رسونده بود به ترکیه، از زیندشتی کمک خواسته بود و زیندشتی هم کمک کرده بود که این خودش رو برسونه دبی، همونجا که مستقر بود. ولی خب هنوز اینا رو خب نتونستن گیر بندازن دیگه، ولی فهمیدن که از دبی شروع شده بوده این ماجرا. تو این فضا طبیعتا همه به هم بدبین میشن، شروع میکنن بررسی کردن که آقا کی بود که این ماجرا رو لو داد. چون نه تنها اون سود 500 میلیون دلاری که در پیش بود رو از دست دادن، که سرمایه‌شون رو هم از دست دادن، ضربه بسیار بزرگی خوردن تمام اون افراد درگیر با این پرونده. به افراد مختلف فکر میکنن، ولی تو همین وضعیت 3 نفر بودن که به زیندشتی مشکوک شده بودن: پرویز کشاورز و برادران اونقان، ایلهان و اورهان. این اورهان و ایلهان که از دهه 2010 توی استانبول خیلی مشهور شده بودن، خورد از هروئین خیلی سود کردن، از سرقت خودروهای غربی که میبردن تو کشورهای دیگه میفروختن خیلی سود کسب کردن و در ادامه مثلا شده بودن از شرکای زیندشتی. اینا مشکوک بودن به این فرد. چرا؟ چون میگفتن خب این که تو اون سال اومد اون قضیه ارگنکوم بود و یه سریا رو فروخت و شهادت داد علیهشون. بعدن هم میگفتن این با دی ای همکاری هایی داشته. این ثابت شده نیست این قضیه، ولی خب تو رسانه های ترکیه دیدم یه سریا اشاره کرده بودن که زیندشتی یه دوره با دی ای همکاری میکرده. صرفا تو رسانه های ترک این قضیه مطرح شده و میگفتن خب دیگه این که گذشتش اینجوری بوده، پس احتمالاً خود این فرده که این کارو انجام داده. نهایتا تصمیم میگیرن که ازش انتقام بگیرن. در نتیجه اینها 2 نفر رو تعیین میکنن، 2 تا آدم کش رو، که توی یک جایی برن و زیندشتی رو بکشن، ترورش کنن و انتقام بگیرن. حتی 2 هفته قبل اون برای زیندشتی یک ایمیلی ارسال شده بود که گفته بودن تو ما رو لو دادی، تو ما رو بدبخت کردی، و این بعداً مشخص شد این ایمیل فاش شد. در نتیجه توی سپتامبر همون سال، یعنی چند هفته بیشتر نگذشته از لو رفتن اون کشتی و این شوکی که به این گنگسترها وارد شد، یک روزی که یک پرش سفید که متعلق بود به زیندشتی داشت توی یکی از بلوارهای استانبول حرکت میکرد و خود زیندشتی از قضا توش نبود، دخترش و خواهرزادش توی اون پرش بودن. داشت دختر زیندشتی رو میبرد دانشگاه و اون خواهرزاده راننده این پرش بود. 2 نفر میان و میبندن ماشین رو به گلوله و اون گلوله ها میخوره بهشون و دختر زیندشتی اونجا جون خودش رو از دست میده، کشته میشه. این خب خیلی اتفاق بزرگی بود تو زندگی این فرد و گفته شده که تو همون مراسم خاک سپاری دخترش با بهت که و با حالتی که شوکه شده باورش نمیشد این اتفاق افتاده، اینجوری گفته که من انتظارش رو داشتم که بخوان علیه من اقدام بکنن، ولی خب اینا مثلا این کارو کردن، کسی رو کشتن که بیگناه بوده و انتظار دارم که پلیس پیگیری بکنه، پیدا بکنه اون افراد رو و من میدونم کار کی بوده. این رو هم گفته تو اون مراسم، در حالی که واقعیت اینه که نه، زیندشتی نمیدونست کی این کارو کرده، فقط حدس میزد، فقط دوچار یک پارانویا شده بود و به همه افرادی که توی اون قضیه نوروان دخیل بودن بدبین و شکاک شده بود. فکر می‌کنه همه اینها دخیلن تو این ماجرا. در نتیجه از همون اواسط سال 2014 تا 4 سال بعد یک فرایندی رو شروع کرد و تک تک کسانی که، یا بهتر بگم مهمترین کسانی که توی اون پرونده نوروان دخیل بودن و سهم داشتن تو کشورهای مختلف رو ترور کرد. هرچند این قضیه که زیندشتی پشت این تک تک این ترورها بود چیزی نبود که مثلا دادستانی و قوه قضاییه ترکیه بتونن همه رو ثابت بکنن ها، و تماما چیزی بود که مثلا رسانه ها و روزنامه‌نگارای ترکیه‌ای مطرح می‌کردن. ولی خب با کنار گذاشتن تمام این قضایا، اینکه همه افراد بعد این ماجرا کشته شدن، به اونها این اعتماد رو و اطمینان رو میداد که پس مشخصا کار زیندشتیه دیگه. اول از همه مراد گارکی کشته شد، یک تاجر کوکائین که تو آمستردام زندگی میکرد و صاحب بخشی از اون هروئین نوروان بود. توی همون شهر پشت چراغ قرمز با گلوله به سر شلیک شد و کشته شد. بعد افراد دیگه‌ای من جمله علی اکبر آکون، اینم باز از سرمایه‌گذاران نوروان، این تو بروکسل، تورگای آکار و عثمان سزن. اما بخش دراماتیک این قضیه این بود که توی این تعداد قتلی که تا
آخر سال 2014 انجام داد تا ماهای بعد قتل دخترش، محمد دیزل هم داشت بهش کمک میکرد. یعنی گویا اینجور مشخص شد که از دبی خودش رو به ترکیه رسونده بود و باهاش همکاری میکرد، کمکش میکرد، میگه آره تو مثلا کار خوبی میکنی، منم هستم، اینو اینجوری کن اونو اینجوری کن و کمک میکرد. ولی میزان اون بی‌اعتمادی زیندشتی طوری بود که حس کرد نکنه اصلا این محمد دیزلی که خودش هم توی یونان بوده و از اونجا اومد بیرون، نهایتا اومد از من کمک خواست، من فرستادمش دبی، نکنی این پشت همه این ماجراها بوده و مثلا داره همه رو به جون هم دیگه میندازه و نهایتا هم قرار خودش همه چیز رو ببره. اینجوریه که مشکوک میشه و تا اواخر دسامبر 2014 تصمیم میگیره که همین فرد رو هم که از بچگی با هم بودن، با هم از زندان فرار کردن، با هم تک تک این کارها رو انجام دادن بکشه. و نهایتا یک روزی پلیس ترکیه جسدی که متعلق بود به محمد دیزل که تعداد زیادی گلوله خورده بود و تو ساحل دریای مرمره انداخته بودنش رو پیدا میکنه. بعدن یکی از روزنامه‌های ترک منتشر کرد پیامی از زیندشتی رو برای یکی از دوستانش که گفته بود من این رو مجازات کردم، این کار رو انجام داد، در حالی که واقعا این کار رو انجام نداده بوده و عملا قربانی این پارانویا شده بود. تا می 2016 تعدادی کشته شده بودن. حتی بعد اون ماجراها دوباره روزنامه‌های هلندی خبر از قتل یه نفر تو هلند دادن و حالا افراد دیگه که مشخصاً وصل بودن به اون قضیه نوروان. بارها پلیس ترکیه رفتن ویلای زیندشتی رو بررسی کردن، خودش رو بازجویی کردن، ولی خب هیچ چیزی نداشتن، مدرکی نداشتن که ثابت بکنه این پشتشه. تا اینکه بالاخره می 2016 حداقل اون فردی که پشت این ماجراها بوده کشته میشه، برعکس تمام افراد دیگه‌ای که کشته شده بودن بدون اصلا ارتباط. و اون فرد هم پرویز کشاورز بود. مشخص نیست زیندشتی متوجه شده بوده آیا اون واقعاً آمر قتل دخترش بوده یا نه، ولی خب به هر حال اون هم بخشی از اون ماجرای نوروان بود و منطقاً باید به قتل میرسید دیگه طبق اون کارهایی که انجام شده بود. و این رو می 2016 توی دبی 2 نفر میرن بهش شلیک میکنن. حالا یه سریا گفتن توی یه ماشین اسپورتی که داشت توی خیابون بهش شلیک شده، بعضیان گفتن تو اون آپارتمان لوکس و گرونی که تو دبی داشت بهش شلیک کرده بودن. در نهایت کشته میشه و اون 2 نفر هم فرار میکنن میرن کانادا و همون موقع مقامات دبی به مقامات کانادا اطلاع میدن که آقا این 2 نفر که این کار رو انجام دادن فرار کردن اومدن تو کانادا، اونجا مستقرن. و جالبیش اینجاست که ظرف چند روز بعد جسد یکیشون توی یک زمین کشاورزی پیدا میشه، جسد یکیشون هم توی یک ماشینی که آتیش گرفته بود و سوخته بود کامل. پس مشخصاً کسانی بودن که انتقام پرویز کشاورز رو میخواستن از اون افرادی که مطمئن بودن پشت این قضیه هست بگیرن. جالبتر این که سال بعد یعنی سال 2017 برادر پرویز که تو ایران زندگی میکرد رو هم میدوزن میارن توی ترکیه و توی یک سگدونی اونجا بازجویی و شکنجهش میکنن و میکشنش نهایتا. ممکنه اون پشت اون قضیه انتقام از اون 2 نفر تو کانادا بوده، شاید هم نبوده، ولی به هر حال این انتقام رو حتی از این هم میگیرن. و نهایتا سال 2019 ایلهان اونقان یکی از اون 2 برادر که همدست بودن با همدیگه توی قتل دختر زیندشتی اون رو هم به قتل میرسونن. فقط اورهان زنده میمونه، اورهان اونقان. هرچند اورهان هم سال 2015 توی هلند دستگیری شده بود، ترکیه درخواست استرداد داده بود، آورده بودنش ترکیه و تا 2019 که برادرش به قتل رسید این توی زندان بوده، اورهان اونقان. بعدن هم که آزاد شد تا همین حالا تو همین کارهای مافیایی هست. نهایتاً تو تمام اون قتل‌هایی که اتفاق افتاد و مشخصاً 17 نفر کشته شدن توسط چیزی که حالا رسانه‌های ترکیه میگن زیندشتی پشت ماجرا بوده و البته اون مقامات ترکیه هم همین رو اعتقاد دارن. از این 17 نفر خب از کشورهای گوناگونی بودن و تا همون 2019 هم طول کشید. زیندشتی تا 2018 بدون هیچ مشکلی توی ترکیه زندگی کرده بود، تا اینکه همون سال 2018 مقامات یونان بتونن مدارکی پیدا بکنن که زیندشتی هم بخشی از این قضیه نوروان بوده و درخواست استرداد میگیرن که ترکیه تو این رو بده به ما محاکمش بکنیم. خب مقامات ترکیه تا اون موقع نتونسته بودن کاری بکنن علیه زیندشتی، فقط میرفتن هر از گاهی بررسی میکردن ببینن آیا به این قتل ها مربوط هست یا نه و کاری هم نمیتونستن بکنن. با این درخواست خب اینها 2018 میرن و بازداشتش میکنن، حمله میکنن به ویلاش،
خودش رو، حتی همسرش رو، یه سری از همکارانش رو موفق میشن دستگیر بکنن و 6 ماه زیندشتی زندانی میشه. تو اون 6 ماه خب خود ترکیه هم شروع کرد به بررسی و نهایتاً تنها چیزی که تونستن اتهام وارد بکنن به زیندشتی و براش خورده مدارک جور بکنن قتل وکیل یکی از اون متهمان پرونده بوده. فقط وکیل، که وکیل هم قبل اینکه به قتل برسه گفته بوده که آقا توی یک جلسه دادگاهی گفته بوده من دیگه شاید آخرین باری باشه که پام به دادگاه میرسه و اون رو هم کشته بودن. واقعا به این جرم داشتن بررسیش میکردن. ولی خب نکته اینجاست که بعد 6 ماه آزاد میشه نهایتاً، که آزادیش رو خیلی ها مربوط دونستن به ارتباطاتش با یکی از نزدیکان اردوغان، مشاور اردوغان به اسم برهان کوزو. مثلا خود اورهان اونقان که 2019 از زندان آزاد شد بعد آزادی زیندشتی، اون هم همین رو میگفت برهان کوزو پشت این قضایا بوده و پشت زندانی شدن من هم برهان کوزو بود. یعنی هم به زیندشتی کمک کردن آزاد بشه، هم اومدن ما رو فشار آوردن بهمون. و البته رسانه هایی که مخالف اردوغان بودن هم طبیعتا خیلی رو این قضیه مانور دادن، حتی تصویری منتشر کردن که زیندشتی و برهان کوزو با هم توی یک مراسم صرف شام هستن و خب این خیلی سر و صدا پا کرد. ولی نهایتا آزاد شد. همسرش که اصلا خیلی زودتر از اینها آزاد شده بود، بیگناه اعلام شد. یه تعداد دیگه هم بیگناه. حتی جالبه تو اون دستگاهی که بازداشت شده بودن تو حمله به ویلاش از مقامات نظامی سابق هم گفتن یه تعداد دستگیر کردیم. ولی نهایتا 6 ماه بعد اینکه گرفتنش آزادش کردن و ظرف چند ساعت گفته میشه ناپدید شد و دیگه هم هیچ وقت دست مقامات ترکیه بهش نرسید. خب بعدن که مشخص شد رسیده به ایران و ترکیه یه سری اتهامات مشخص علیهش داره. تا همین حالا این اتهامات باز علیه زیندشتی که حالا یه بخشش مربوط به همون قاچاق و چیزهای از این قبیله و یه بخش دیگه‌ش هم مربوط میشه به قتل‌های سیاسی که مقامات ترکیه میگن از سمت وزارت اطلاعات ایران به زیندشتی این مأموریت رو داده بودن که یه سری از مخالفان رو ترور بکن توی ترکیه، مثل مسعود مولوی که گفتن یکی از نزدیکان زیندشتی به شلیک کرده، مثل مدیر شبکه جم که حالا قبل این قضایا بوده، 1-2 سال قبل این بود که اصلا بگیرنش و اینها رو گفتن زیندشتی مسئولش بوده و نهایتا خودش فرار کرد اومد ایران. ولی خب یه سری ها بازداشت موندن و گرفتنشون از اون شبکه. همزمان با تمام این اتفاقات که بین این ایرانی ها می افتاد توی ترکیه، توی یونان هم وضعیت وخیم موند. یه تعداد از خبرنگارها و روزنامه‌نگارها کشته شدن، چون گفتم اونجا هم خیلی ها داشتن به همدیگه حمله می‌کردن، همدیگه رو مقصر اعلام می‌کردن. مشخص شد که تو یونان هم کسانی داشتن همکاری می‌کردن که طبیعتاً همکاری‌هایی بوده که اینها تونستن مواد رو ببرن اونجا. یه تعداد از دادستان‌ها حتی استعفا دادن. از 2016 اون پانوساکیس مالک کشتی نوروان به خاطر همین قاچاق مواد بهش حکم حبس ابد دادن و دیگه این رفت کلاً توی زندان. از اونجا به بعد این رو چند بار تا سال 2019 هی بردن دادگاه برای صحبت و حالا برای محاکمه و اینها و این بارها این رو گفته بود که آقا پشت کشتی نوروان کس دیگه ای بود، یعنی من مثلا ظاهر قضیه بودم، یکی دیگه بود. این رو چند بار تکرار کرده بود. نهایتاً فردی به اسم ماریناکیس اصلا متهم شده بود که این همه کار بود از لحاظ مالی و زد و بندهای سیاسی. این ماریناکیس خب خیلی ثروتمند بوده و هست، مالک باشگاه اولمپیاکوس یونانه، یه امپراتوری حمل و نقل بزرگ داره تو خلیج فارس که مثلا یکی از کارهاش این بود که مدیریت حمل و نقل نفت عراق رو بر عهده گرفته بود. یعنی برای یه دوره‌ای تمام حمل و نقل های نفت عراق رو اینها با کشتی هاشون جابجا می‌کردن. پس این پانوساکیس عملا این رو داشت مطرح می‌کرد که آقا این ماریناکیسه که همه کاره بوده و این پنهان شده پشت این قضایا. خبرنگارها شروع کردن به تحقیق کردن، فهمیدن که آره از 2012 به بعد اینا با هم ارتباط گرفتن و حتی سال 2013 2 تا تراکنش به ارزش $1,000,000 از یکی از شرکت‌های ماریناکیس اومده و وارد حساب پانوساکیس شده. حتی پانوساکیس این رو مطرح کرد که آقا اون 3 تن هروئین بود نه 2 تن. شما 2 تنش رو گرفتید، 1 تنش مونده و دست ماریناکیسه. و نهایتا هم تا سال 2018 حرفش رو عوض کرد همین پانوساکیس و گفت که نه، من تا الان
تایید نکرد حرفای قبلیش رو، ماریناکیس رو اصلا هیچ تایید دیگه نکرد و گفت زیندشتی پشت همه ماجراها بوده، اون مغز متفکر همه این کارها بود، نه تنها همه قتل‌های این کشتی نوروان قتل‌های بعدش کار این بود، بلکه مغز متفکر هم همین فرد بود. این شد که یونان درخواست استرداد داد به ترکیه که آقا زیندشتی رو بدید ما محاکمه بکنیم، که دیگه بعدش رفتن و گرفتنش، اون اتفاقات افتاد. بعد حالا جایی جالب میشه که همین الکساندر کلاب نویسنده این مقاله کشتی خوناشام، کشتی ومپایر، این رو مطرح میکنه. خب این فرد یه روزنامه‌نگار تحقیقی خیلی معتبر و معروفه که امریکایی هم هست، ولی کلا حوزه کاریش بالکان و خاورمیانه و این هاست. این میگه من بعد اینکه زیندشتی کلا فرار کرد رفت خاورمیانه، این اسم ایران رو نمیاره اون موقع سال 2020، میگه من میدونم تو خاورمیانه است. میگه ارتباط گرفتم با زیندشتی و اون هم جواب من رو داده، با ایمیل با هم صحبت کردیم. هیچ تو حرفاش اشاره‌ای به قضیه نوروان و در واقع اون محمولهه که مثلا کیا پشتش بودن و قتل ها نمیکنه، فقط راجع به ماریناکیس صحبت میکنه. یعنی من ازش میپرسم آقا کی پشت تمام این قضایا بوده؟ این اینجوری گفته پشت اون کشتیه بوده. این زیندشتی من گفته پانوساکیس تنها عمل نمی کرد و پشت سرش یونانی بود که محمد دیزل توی اون ارتباطاتی که ما اول گرفتیم ستایی، من و دیزل و پانوساکیس، یکی دیگه هم بوده که دیزل اون رو شیشکو صدا می کرد، یه چاق بود که خیلی چاق بود و من کلی براش عکس فرستادم برای زیندشتی و نهایتا اون عکس ماریناکیس رو تایید کرد که آها این همونه که من میگم. در واقع دو تا چیز هیچ وقت مشخص نشد. یک اینکه چرا پانوساکیس یهو حرفاش رو عوض کرد، اول میگفت ماریناکیس همه کاره بوده بعد گفت زیندشتی، و دو اینکه اساسا واقعا کی داره درست میگه، زیندشتی میگه کار اونه، اون میگه کار زیندشتیه. تا حالا مشخص نشده. فقط اتفاق جدید تو این پرونده اینه که ماریناکیس نهایتا همین امسال سال 2025 کلا تبرئه شد. یعنی اینکه همیشه میزد زیرش میگه من اصلا هیچ ارتباطی به اون قضایا ندارم، سیاسی هم شده بود و یه مدت رفت تو شورای شهر تو همون یونان، تو یکی از شهرها نماینده شد، با سیاستمداران مختلفی ارتباط گرفت. خب خیلی آدم مهمیه، یه اولیگارش خیلی ثروتمنده، ولی خب دائما این رو میبردن تو دادگاه که ببینن آیا واقعا نقشی داره یا نه، تا اینکه نهایتا تبرئه شد و دیگه بسته شد کلا پروندهش. و نکته هم در اینه که به غیر از زیندشتی و پانوساکیس هیچ کس دیگه ای از اون قضیه زنده نمونده. حالا البته اون اورهان اونقان هم هست، ولی خب اون خیلی به اندازه برادرش و پرویز کشاورز آدم مهمی نبوده، یعنی خیلی مثلا با اون تو این قضیه کاری ندارن. به غیر اینها همه کسانی که مربوط به نوروان بودن کشته شدن، پس کسی هم نیست که بخواد شهادت بده واقعا و مشخص بشه که اون مغز متفکر و همه کاره کدومی که از اینها بوده. به همین خاطر این پرونده همچنان جذابیت دراماتیک خودش رو حفظ کرده و هنوز بزرگترین محموله هروئین کشف شده در اروپا است و همچنان به قول روزنامه‌های یونانی هنوز داره کشته میده. یعنی اون اتفاقاتی که برای روزنامه‌نگاران یونانی افتاد میگفتن این هنوز داره کشته میده این کشتیه. مرسی که همراه هم بودید، امیدوارم لذت برده باشید، منتظر کارهای بعدی باشید. دمتون گرم و فعلا بدرود.